سلام علیکم، چطورین؟ چه خبرها؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو قراره در مورد این حرف بزنم که آیا مهاجرت به ترکیه منطقی هست یا نیست. چرا حالا این موضوع رو انتخاب کردم؟ کلا در طول روز خیلی به من ایمیل میاد و شما شرایطتون رو مطرح میکنید و از من میپرسید طبق شرایطی که دارید مهاجرت منطقی هست یا نیست، که مثلا من همیشه سعی میکنم با جزئیات جواب بدم، ولی گفتم بد نمیشه که بیام اینجا یه ویدیو در موردش بسازم و به طور کلی بگم که واسه اینکه در نظر بگیرید یه مهاجرت منطقی هست یا نیست اصلا چه فاکتورایی رو باید در نظر بگیرید، مخصوصا در مورد ترکیه. پس اگه منو تا حالا لایک و سابسکرایب نکردی، لایک و سابسکرایب کن و بشین تا آخر ویدیو رو تماشا کن. پس بزن بری. آدمایی که در مورد مهاجرت به ترکیه اصلا خود ترکیه نظر میدن به نظر من سه دستن. دسته اول کسایی مثل من که اینجا زندگی کردیم، چند سال اینجاییم، موفق شدیم یا حالا به هر صورتی دوام آوردیم. خب دسته دوم کسایی که اومدن توی ترکیه یه مدتی زندگی کردن و حالا به هر دلیلی برگشتن، یا اینکه مثلا نتونستن اقامت تمدید کنن، یا مثلا من میشناسم کسی که اومده مشکل اقامتی و پولی و اینا نداشته، ولی بعد یه مدت متوجه شده که آقا این مناسبش نیست، نمیتونه دوری از ایران رو تحمل کنه، شرایطش رو نداره، حالا به هر دلیلی تصمیم گرفته که برگرده. دسته سوم دسته که اصلا هیچی در مورد ترکیه نمیدونن، نه اومدن، فقط نظرشون در حد اینه که رفتن استانبول، توی خیابون استقلال قدم زدن، 4 تا خرید کردن، 4 نفر رو دیدن، حالا میان در مورد ترکیه نظر میدن که بابا ترکیه کجاست، مگه ترکیه هم شجاع فلان بیسانه و اینا. این سه دسته. حالا من اگه باشم بخوام در مورد ترکیه تصمیم بگیرم، اول از همه فکرم و تمرکزم رو میذارم رو دسته اول، کسی که داره حی و حاضر زنده تو این کشور زندگی میکنه. حالا دسته دومم بالاخره میتونن نظرشون رو بگن، اونام نظرهای خوبی میتونن بدن چون بالاخره اونام یه تجربه‌ای دارن، بازم نسبت به شرایط خودشون. حالا منی هم که میخوام به عنوان دسته اول نظر بدم، باید اینو در نظر بگیرید که من نظرم طبق تجربه شخصی خودمه، اونم توی شهری مثل ازمیر. مثلا فرض کنید اگه من این شرایط رو شاید توی شهری مثل آنکارا داشتم، باز نظرم متفاوت بود. خب میخواستم یه دید کلی بهتون بدم. حالا به نظر من ترکیه رو باید شما از دو بعد بررسیش کنید. بعد اولش میشه قضیه اقتصادی و شرایط زندگی و مالی و اینا. بعد بعدش میشه قسمت این که مثلا حالا از نظر آسایش و آرامش و آلودگی هوا نداره و اینجور داستانا. خب من حالا میخوام نظرمو در مورد بعد اول بدم که چطوریه. بعضی از شما به من ایمیل میزنید که مثلا من بازنشستم، مثلا 45 سالمه، خانومم هم بازنشسته است، یه بچه داریم، مثلا میخوایم بیایم که اونجا یه خونه بخریم و با حقوق بازنشستگی زندگیمون رو شروع کنیم. به نظر شما منطقی هست یا منطقی نیست؟ ببینید واسه این قضیه که مثلا شما در نظر بگیرید که حالا بیام ترکیه یا نیام ترکیه، مخصوصا توی این سن و سال خیلی مهمه که سن و سال رو در نظر بگیرید، اون بچه‌ای هم که دارید در نظر بگیرید، اون مبلغ ورودیتون هم در نظر بگیرید. مثلا من به طرف گفتم اوکی فرضاً این که شما حقوق بازنشستگیت اگه 50,000 لیرم میشه، به نظر من نه، منطقی نیست که شما با ماهی 50,000 لیر مهاجرت کنید. چرا که اقتصاد ترکیه هم اقتصادی که ثبات نداره. شما حداقل باید یه چیزی حدود 25 تا 30,000 لیر فقط باید اجاره در نظر بگیرید و شما با ماهی 25,000 لیر با یه بچه نمیتونید زندگی کنید و یه واقعیتیه. خب متاسفانه آدما ما وقتی بیایم نظرامون رو بهشون میگیم فکر میکنن ما اغراق میکنیم، یا الان با خودمون اینجاییم نمیخوایم بقیه بیان اینجا زندگی کنن. چرا با همچین چیزی باشه؟ عقلمون کمه، خدای نکره دیوونه این مگه؟ ولی خب این واقعیت هست، بعضیا هم واقعیت رو میپذیرن. پس شما به نظر من فاکتور سن یه چیز خیلی مهمیه که شما وقتی میخوان نه فقط به ترکیه، حتی اصلا مهاجرت میخواین بکنید، حتما باید در نظر بگیرید، مخصوصا با بچه. نظر شخصی من تو این مورد اینه که شما توی این موارد خیلی بهتره که اون پولیو که دارید میخواین بیاین اینجا باش خونه بگیرید، چون شما وقتی خونه میگیرید صرفا فقط اقامت میگیرید و بعد از اون که مثلا حالا بخواین شهروندی بگیرید 5 سال دائم باید این تمدید بشه و بگذره. حالا اگه تو این 5 سال قوانین تغییر نکنه، شاید تغییر نکنه،
میخوان که یه پاسپورت ترکیه داشته باشه. خب این به نظر من بهتره که شما اون سرمایه گذاری رو اون بچه بکنید که اون بچه بره توی کشور دیگه اگه دوست داره مهاجرت کنه و اینا. این نظر شخصی منه. حالا تازه من همه اینا رو بر فرض این میذارم که شما مشکل اقامت گرفتن نداشته باشید، چون قضیه اول یعنی نکته اول واسه ورود به ترکیه قضیه اقامت. انقدر که باد شدیده تا حالا 3 بار رو تلفن میخواسته بیفته، رفتم دویدم گرفتمش. آره داشتم اینو میگفتم. فرض رو بر این میذاریم که اصلا شما مشکل اقامت ندارید، چون شما تا بیاین داستان اقامت میشه. یا باید دانشجو بشید، یا باید خونه بخرید، یا باید شهروند بشید، یا باید ازدواج کنید با یه ترک. تازه من فرض رو بر این میذارم که شما اصلا این داستانا رو هم ندارید و اوکی و اقامتتون میگیرید. حرفم در مورد موندن توی ترکیه است و کلا قضیه مهاجرت به ترکیه. یا اینکه مثلا یکی به من ایمیل زده بود که من میتونم خونه بخرم، یه خانوم بود با یه بچه، میتونم خونه بخرم، بعد خودمم حدودا 40 سالم و اینا، حدود 40-45 سالمه، کار آرایشگری میکنم، بیام ترکیه برم توی آرایشگاه کار کنم و اینا. ببینید اوکی، من فرض رو بر این میذارم که شما اومدید توی ترکیه کار پیدا کردید. باید واقع بین باشید که شما به عنوان شخصی که 40-45 سالشه انرژی یک کسی که 25 تا یا 30 سالشه ندارید و کار کردن توی ترکیه مثل کار کردن توی ایران نیست واقعا. یعنی شما عین 8 ساعت 9 ساعتی که کنید، تازه اگر طرف آدم منصفی باشه شما قانونی کار بکنید، کارتون 8 ساعت 9 ساعته. غیر از این باشه، کسایی که کار غیر قانونی میکنن خیلی بیشتر از این کار میکنن و مجبورن 6 روز در هفته کار بکنن. خیلی جاها مثلا قانونی هم باز شما مجبورید 6 روز در هفته کار کنید. این ربطی نداره به اینکه غیر قانونی باشه و اینا. شرایط کار فرق میکنه. باید اینو در نظر بگیرید که آیا شما خودتون رو میتونید یعنی وقف بدید، اداپته کنید با اون شرایط کاری توی ترکیه توی اون سن و سال با یه بچه. این دقیقاً قضیه که من میگم باید در موردش مثلا منطقی فکر کنید. چون سال اول که اوکی مشکلی نداره، همه چی خوبه، قشنگ، جای جدید اومدید، آب و هوا خیلی خوبه. بعد از اون که یکم بگذره فشار کار بیاد، هزینه‌های بچه بیاد، نگهداری میاد، چون واقعا با بچه سخته. باید ببینید اون موقع واقعا میتونید که با این قضايا کنار بیان، چقدر بهتون سخت مثلا میگذره یا نمی. یعنی همچی آدمی هستید اونم تو اون سن و سال. میدونید چیه، من واقعا نمیخوام با این ویدیو ناامیدتون کنم، ولی این واقعیتیه که وجود داره واسه زندگی توی هر جا که مهاجرت میکنید. صرفا ترکیه رو نمیگم، حالا ترکیه به خاطر اینکه ایرانی‌ها راحت میتونن بیان اینجا، من حالا و خودم هم اینجا تجربم در مورد اینجا بیشتره دارم راجبش صحبت میکنم، ولی خب این واقعیتاییه که وجود داره و ممکنه اذیتتون بکنه به مرور زمان. این چیزاییه که وقتی میخواین به ترکیه مهاجرت کنید باید در موردش فکر کنید، با خودتون رو راست باشید. میخوام بگم که اگه واقعا شرایطشو ندارید، نه یا شرایط مالیشو ندارید، شما مثلا با حقوق بازنشستگی دارید زندگیتون رو توی ایران میگذرونید، مشکلی ندارید، ولی میایین اینجا یه سری هزینه‌ها شوخی بردار نیست. خدای نکرده مریض میشید، یه بیمارستان میره 6-7 هزاری رو دستتون میذاره. خونه یه اتفاقی میفته، یه لوله‌ای میتره که کلی باید پولش بدید. یعنی این هزینه‌هایی که شما پیش بینیش نمی‌کنید و براتون اتفاق میفته. یا مثلا چه میدونم، حالا میگی اوکی خودمو نادیده میگیرم، بچه رو که دیگه نمیتونی نادیده بگیری. میدونید چی بهتون میگم؟ و اینو باید بدونید اکثر آدمایی که از ترکیه برگشتن ایران به خاطر قضیه پول بوده. مثلا طرف تو ایران زندگی خوبی داشته با اون درآمد، مثلا چند خونه‌شو داشته، ویلاشو داشته، همه شرایط واسه بچه‌ش فراهم کرده، سالی چند تا مسافرت کشور خارجش رو میرفته، هیچ مشکلی از این بابت هم نداشته. یعنی در واقع زندگی راحتی داشته انجام میداده. اومد اینجا دیدش که اون کیفیت زندگی و یعنی اون مقدار آسایشی رو که میتونسته واسه خودش و خانواده‌اش تو ایران فراهم کنه نمیتونه توی ترکیه به خاطر هزینه ها فراهم بکنه. بالاخره اونجا کشور خودشه، مملکت خودشه، اونجا کار میکرده، با اون تجربه کاری، با اون اعتباری که داشته اینجا نمیتونه کار کنه و باید هم نمیتونه کار کنه از این بابت، یعنی هیچ پولی نمیتونه به دست بیاره،
هم تو اون تایمی هم که اینجاه یعنی ایران نیست داره اعتبارش میره، مشتریاشو داره از دست میده. این نوع چیزاییه که تو مرور زمان طرف تصمیم گرفته که برگرده. پس در مورد این قضیه واقعا واقع بین باشید. خب این از قضیه مالی و پول و چه میدونم اقتصادی و خونه و ماشین و بچه و اینجور داستانا. حالا بعد بعدی که میخوام در موردش حرف بزنم از نظر آرامشه، یعنی آلودگی هوا، نظر چه میدونم یه سری مسائل، یه سری کارا زودتر پیش میره، یه سری دغدغه ها نداری. آقا واقعا شوخی نکنید، واقعا ترکیه رو با ایران توی این مورد مقایسه نکنید. واقعا ترکیه بهتر از ایرانه. یعنی آلودگی هوا که شما نداری، دغدغه اینترنت نداری. اگه توی شهری مثل ازمیر زندگی میکنی دغدغه ترافیک و اینجور داستانا نداری. بعدن که یه ذره جا بیفتی خیلی مسائل برای تو راحت تر میشه، خیلی کارا اینجا زودتر پیش میره. بعد از اون همه خستگی هفته، اون آخر هفته رو واقعا مجبور نیستی کل تایمتو تو ترافیک بگذرونی، تایمتو برای خودت میذاری، دسترسی داری، آرزوی یه نایک اصل و آدیداس و چه میدونم زارا و اینجور چیزا به دلت نمیمونه. یعنی بخوای نخوای آقا دسترسی داری. من نمیفهمم بعضیا واقعا چجوری نمیتونن قبول کنن که ترکیه واقعا بهتر از ایرانه تو اینجور مسائل. به خاطر همینم هست که خیلیا حاضرن چششون رو همه چیز تو ایران ببندن، نادیده بگیرن و بیان توی ترکیه زندگی کنن با همه بدبختی که داره. من نمیگم این کار درستی ها. من دیدین که تو همه ویدیوهام، حتی تو همین ویدیو هم اول از همه گفتم که آقا ترکیه نیاین. هیچ وقت نمیگم کسی ترکیه بیاد، ولی ماهایی که داریم الان چند سال اینجا زندگی میکنیم معلومه که ترکیه برامون از ایران از خیلی مسائل بهتره. وقتی دیگه جا افتادیم یعنی خیلی از دغدغه ها رو نداریم. مثلا یه نمونه بخوام بهتون بگم، اینترنته. اینجا هم مشکلات خودشو داره. اون کامل یعنی امیدوارم متوجه بشید منظورم چیه و اینا. ولی خب خیلی دسترسیاش راحته، خیلی دغدغه ها رو شما ندارید، خیلی راحت میتونید از دریا استفاده کنید، مثلا جنگل استفاده کنید. الان تو شما شمال میرید راحت میتونید از دریا استفاده کنید؟ نه نمیتونید. الان همین الان تو رو خدا اینو ببینید، الان یه گربه اومده اینجا به من چسته. بذارین بهتون نشون بدم اینو. پشت پشت سلام. پشت تو چقدر خوشگلی آخه. من مثلا خودم 2 سال پیش اومدم ایران، میخواستم رفته بودیم ساحل متلقو. بیا کنار. پشت پشت بودو بودو. مثلا ما خودمون اومده بودیم ایران، رفته بودیم شمال، رفته بودیم ساحل متلقو. اولا که ساحلی نبود، همه ساحل‌ها رو برداشتن شخصی سازی کردن که نمیتونی اصلا لب دریا بری. بعدش هم که میری لب دریا انقدر اونجا شرایط بد بود، از نظر شلوغی همه رو شن نشسته بودن، اصلا فضایی نبود که تو بتونی احساس آرامش داشته باشی. این مسائل وجود داره. خب و شما زمانی این تغییرات رو متوجه میشید که یه جای غیر از ایران زندگی میکنید. در کل میخوام بگم که برای مهاجرت کردن به ترکیه همه چی رو در نظر بگیرید، حرف همه رو قبول نکنید. این گربه نمیذاره من ویدیو بگیرم. برو بچه‌تون رو در نظر بگیرید، شرایط خودتون رو، یعنی پلای پشت سرتون رو خراب نکنید. اگرم میخواین بیاین یه سال تستی اینجا بمونید ببینید چطوریه. این نظر کلی من بود. خودتون میتونید حالا جمع‌بندی کنید که آیا مهاجرت به ترکیه برای شما شخصا منطقی هست یا منطقی نیست. تحقیق کنید لطفاً. بقیه ویدیوهای منم ببینید در مورد ترکیه، ازمیر، استانبول. امیدوارم بتونه کمکتون کنه. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. مرسی که مثل همیشه تا آخر ویدیو با من بودید. تا ویدیوی بعد شاد باشید و خدا نگهدار.